بتونم درد کنم باشم من قشنگ با حرف بزنم بس نداری صدامو بشنو بس من نداری چقدر قشنگ بشم الهی من حرم تدید فمن زن نزید زبون یعنی خدا اگه تو به حرم نداری بیچاره اگه تو منو خواهر کنی اگر با هم قهر کنی دیگه جایی ندارم برم معلومه ماه شعبان به دل نشست الهی ان عفوت فمن اولی منک بذلک خدایا اگر شب جمعه اول ماه شعبانی به ملائکه بگی پرونده سیاه من طلب عرف بکشم سزاوار من کان قدم آجلی اگر مرگم نزدیک شده باشه و بیخبر باشم منم یاد نمی کرد عملی خدا عملی ندارم شبم فقط قبلم نشون بدم یکی دو تیکلی جمعه قشنگ رو بگم اونایی که حاضر دارید دست صحبت کن لا ترد حاجتی خدا حاجت ما رد نکن ولا تخیر طمعی خدا طمع من رد نکن ولا تقطع منک رجایی خدا امیدم رو ناامید نکن الهی لو اردت هوانی لم تهوی حرف عاشقانه رو میزن الهی دست رو بیار الهی لو اردت هوانی لم تهوی یعنی خدا اگر دوستم نذاشتی امشب شب اول ماه شبان منو حرم راه نمیدم ولو اردت فضیحتی لم تغفری الهی انظر الی یعنی ببین منو الهی انظر الی انظر الی انظر الی من میخوام همین حالت یه لحظه شب اول ماه شعبان دل رو ببر حرم خانم زینب یه سلامی بدیم به خانم زینب برگردیم حرم خانم حضرت فاطمه معصومه ربنا یه سلامی بدیم به خانم زینب امشب خانم زینب رو واسطه کنیم السلام علیک با من سلام بده السلام علیک نمیدونم دل داماد است بگم یا نه دل داماد است بگم یا نه السلام علیک ایتها متحیرة فی خرابة الشام
براتون نامش شد. یه خبری بهتون بگم الان، یکی از جامعه کبیر خونان مدینه است. آره از مدینه تصویر داره برامون میفرسته. آره دیگه یه وقت یکی رو که یه وقت بخواد دل ما رو میبره، یکی هم که خاطرش بخواد اونجا میبره دیگه نمیگیم کیه، ولی همین هم جز زیارت جامعه کبیر خونان الان تو حرم پیغمبره. من میگم بیا من شما بریم حرمین مدینه، بریم اونجا آماده که میخواد ولی اونجا چیکار کنیم؟ بریم اونجا